تصویری که از من میبینین یک تصویر در شب هست و تاریک. یک ماه پیش برای ما یک دعوتنامه آمد که شما از طرف ما به ایتالیا دعوت هستین در رابطه به قربانیان جنگ. یک برنامه است که میخوایم در این باره شما بیشتر بدانیم. و ما توضیح داده شد که از ما در داخل یک جنگل میزبانی خواهد کردن. جنگلی که جای عجیبی است، جدای یک ساختمان تنهایی که در داخل این جنگل فقط برای ما در نظر گرفته شده. هیچ چیزی دیگر نمیبینی، نه آبادانی، نه مردمی، نه همسایه‌ای، نه رفتی، نه آمدی، هیچ چیز نیست. یک جنگل بسیار بزرگ با انبوهی از درخت و دره و کوه و سبزی. خب ما تعجب کردیم که چرا، به چه دلیل قراره که از ما اینجا میزبانی بکنن. میخواستیم اعتراض بکنیم چی رابطه بین قربانیان جنگ و یک جنگل وجود دارد. در روز دوم ورکشاپ پاسخ این سوال دریافت کردیم. اینجا یک جنگل به تنهایی نیست. در دل این جنگل خاطرات بسیار فراوانی از جنگ، از خشونت، از کشتار وجود داره که اینا عمدن انتخاب کردن این محله تا برای ما در واقع توضیح بدن که این جنگل چه روزهایی، چه تلخی‌هایی، چه دشواری‌هایی کشیده. زمان این جنگل مسکن روستانشینان زیادی بوده که مورد هجوم لشکر نازی‌های فاشیست قرار میگیره. خلاصه کلام است که اینجا پارتیزان‌ها یا مبارزین ایتالیایی علیه فاشیسم میخوان که از دل این دره مبارزه بکنن. اینجا ما همه شهروندان افغانستان هستیم و اکنون شب نخست سفرمان است. مجموعه عمدتاً زخم خورده در میان درختان این جنگل خاموش پاتوق وطنداری خود را برپا کرده ایم. شاید مدت هاست که هر کدام از ما نتوانسته بود در چنین جمع صمیمانه و دوستانه‌ای کنار هم باشند. خاطرات تلخ و شیرین از سرزمینی که درد و اندوه آن را با هیچ مقیاسی نمیتوان اندازه گرفت. آخر شب کنجکاوی هم مرا وادار کرد تا درباره این منطقه تحقیق کنم. مونتسوله، نامی که به ظاهر با سکوت سنگین و تراوت طبیعتش دلبری میکرد، اما پشت این زیبایی حقیقتی مخوف پنهان است. بعد از بررسی متوجه شدم که ما در قلب یکی از خونین ترین و خشن ترین رویدادهای تاریخ اروپا قدم گذاشته ایم. در اواخر جنگ جهانی دوم ایتالیایی های مبارز یا پارتیزان ها و نازی های آلمانی در این منطقه با هم جنگیدند و در پی این جنگ نازی ها ساکنان بیگناه این منطقه را بیرحمانه قتل عام کردند. صبح روز بعد قرار بود که درباره این برنامه برای ما توضیحات بیشتری بدهند. وقتی که متوجه شدم قصد دارند ماجرای کشتار مونتسوله را روایت کنند، ذهنم درگیر موضوع دیگری شد. اینکه 80 سال پس از یک واقعه اروپایی ها هنوز هم تلاش می کنند که اندوه این منطقه را به همه بازگو کنند و اینکه ما از کشوری آمده ایم که هر گوشه‌اش، هر کوچه و خیابانش، هر کوه و دره‌اش مونتسوله دیگری است. اما واقعیت این است که کشتار مونتسوله هم رویداد کوچکی نبوده. این رویداد
لکه ننگ ابدی بر پیشانی نازی ها به جای گذاشته است. در واقع این کوه‌ها و این جنگل‌ها در سال 1944 شاهد یکی از فجیع ترین لحظات تاریخ انسانیت بودند. لحظاتی که صدای ناله‌های خاموش شده هنوز هم از اعماق خاک این سرزمین را به گوش می‌رساند. در واقع پادشاه ایتالیا کس با متفقین است، ولی موسولینی چون از زندان آزاد شده و هنوزم قدرت داره، با هنوزم در سمت شمال مرکزی با گروه نازی‌ها یا با متحدین است. وقتی که موسولینی از زندان آزاد شد دیگه اون منطقه تحت اشغال جرمنا بود، دور آمد به عنوان سوشال ریپابلیک آف ایتالیا اعلان کرد، یعنی یک دولت مستقل، جمهوری سوسیالیستی ایتالیا. به خاطر که به اصطلاح مردم در دو دسته تقسیم شد. بعضیا میگفتن ما میخوایم طرفدار متحدین باشیم، بعضیا میگفتن ما طرفدار متفقین میخوایم باشیم. درسته مثلا سمت جنوب تحت اشغال متفقین بود، ولی به اصطلاح بعضی از مردم فکر میکردن درست یک مدت جنوب هستن، ولی ما میخوایم چی موسولینی به عنوان رهبر خود قبول کنیم. Because they lost their family, their house, their neighbors, everything. گفت که اینجا 40 سال متروکه بوده و خیلی کسایی که رفتن از اینجا فرار کردن، کسایی که زنده ماندن دیگه بر نگشتن. مونت سولا به ایتالیایی به معنای کوه خورشیدی هست و این منطقه که یک منطقه بسیار سرسبز و منطقه خیلی خیلی زیبایی است. در واقع به نام همین کوه نامگذاری شده و یک سری حوادث تاریخی بسیار کلان اروپا و در واقع بزرگترین کشتار تاریخ اروپا، کشتار دست جمعی هم در همین منطقه، در همین ساحات، در این فضای سبز و در دل این کوه‌ها و دره‌ها اتفاق افتاده که در این مورد به هر حال میخوایم بیشتر صحبت بکنن با کسایی که در این باره میدانن. در اواخر سپتامبر سال 1944 در دل کوههای مونتسوله ایتالیا یکی از وحشیانه ترین وقایع جنگ جهانی دوم رخ داده است. نیروهای نازی که به دنبال سرکوب پارتیزان ها بودند تصمیم گرفتند تا با استفاده از ترور و وحشت هر نشانه از مقاومت را در این منطقه نابود کنند. آنها به دهکده‌های کوچک و پراکنده اطراف مونتسوله حمله کردند و به کشتار غیر نظامیان بی‌دفاع از جمله زنان، کودکان و سالخوردگان پرداختند. این روستاها که پیش از آن سکونتگاه آرام بسیاری از مردم بود، ناگهان به میدان مرگ تبدیل شدند. نیروهای آلمانی مردم را از خانه‌ها و کلیساها بیرون می‌کشیدند. مردمی که به دنبال پناهگاه بودند در کلیساهای محلی و گورستانها به دام افتادند و به طرز بیرحمانه‌ای تیرباران شدند. صدای تیراندازی و فریادهای مردم از هر گوشه روستاها به گوش می رسید. در بسیاری از موارد قربانیان را به صف می کردند و بدون هیچ گونه رحم یا دلیلی در برابر چشم دیگران به رگبار می بستند. خانه ها و ساختمان ها با آتش کشیده شد و هر گونه نشانی از زندگی به خاکستر مبدل گردید. Una mattina mi sono alzato e ho trovato un invasore. Oh partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio
e seppellire lassù in montagna. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao e seppellire. چند وقتی مثلا در اونجا اگر ماشیندار اتوماتیک میمونن هر زمانی که مثلا مردم می‌خواستن فرار بکنن اونجا و فایر می‌کنن تا زمانی که اونجا شلیک کرده تا زمانی که هیچ صدایی نشد. دو تا زن جوان در اونجا زنده ماندن چون به خاطر یک مبلمان یک چیزی کلانی بوده روی زنا افتاده بوده و مو گلوله داشتن اصابت نکرده. اونا فقط متوجه شدن سگن بدنا هست شور نمی‌کنن پس متوجه شدن گفتن بعد مردن میگن پس کنترل هم نبود. For different, some were even in the Nazi army, and then they decided to desert and pass with the partisans. میگه بعضی از اینا کسات از ارتش‌های مختلف است و شما اگه می‌بینید در تصویر یک دونه ارتش یک دونه سرباز هندی را می‌بینید که آمدن در لوای به اصطلاح اون ستاره سرخ پارتیزان هستن. اولین کسی بوده که بعد از تمام جنگ اینجا اومده دوباره زندگی شروع کرده و 4 سال پیش اینجا پس فوت کرد. While we were walking at the crossroad that brings down to Cherpion, اینجایی که در تصویر میبینید تیم ما و راهنماهای ما داستان دختر 18 ساله‌ای را روایت میکنند که او یکی از بازماندگان کشتار وحشیانه مونتسوله است که شهادت‌های او درباره آن رویداد تلخ به یکی از تأثیرگذارترین روایت‌ها تبدیل شده است. کورنیلا به همراه خانواده‌اش در کلیسای کازالیا پناه گرفتند، جایی که حدود 100 نفر از اهالی روستا فکر می‌کردند که در آنجا امن خواهند بود. اما وقتی نیروهای آلمانی به کلیسا حمله می‌کنند، مردم را مجبور کردند که به سوی قبرستان حرکت کنند. کورنیلیا در شهادت خود از این لحظات پر استرس میگوید که وقتی به قبرستان رسیدند، آلمانی ها شروع به شلیک با مسلسل کردند و بسیاری از مردم از جمله کودکان را کشتند. راهنمای ما به نقل از کورنیلیا میگوید که او از آنجا که در میان اجساد پنهان شده بود توانست زنده بماند و به یاد میآورد که چگونه خون اجساد بر روی او میریخت و فکر میکرد که خودش نیز زخمی شده است. بعد از اینکه سربازان آلمانی منطقه را ترک میکنند، او با مادر مجروحش مواجه میشود که قادر به ایستادن نیست و همچنان خواهر کوچکترش که از درد و رنج فریاد میکشد. کورنیلیا به سمت جنگل میرود تا کسی را برای کمک پیدا کند، اما متوجه میشود که کنار قبرستان نه، بلکه همه جا مرگ و ویرانی است. این لحظات وحشتناک برای کورنیلیا بسیار سنگین تمام می شود، اما او به کمک غریزه بقا و شجاعت توانست که نجات پیدا کند و داستان او یکی از نمونه های مقاومت در برابر خشونت و جنگ و مرگ است و در کتابی منتشر شده و نشان داده که چگونه کسانی که این فجایع را تجربه کرده‌اند با خاطرات تلخ خود روبرو شده‌اند. رفتن در دره ها، بعد از دره ها رفتن در شهرها تا سال 1980 1980 گفته متوجه بودید، سال 1980 و حتی بیشتر از اون کسی اصلا قدرت و جرأتی رو نداشت که پس دوباره بیاید در همون جای کلان شده بوده، در همون جای در همون خانه‌ای ویران شده به دوباره سیل بکنه. اینا ملاقات داشته باشه. دولت ایتالیا از سال 1944 تا 1961 هیچ کار نکرد، بلکه از سال 1961 شروع کرد به جمع‌آوری اجساد. چرا؟ چون به خاطر از اینکه این قبر دستشمی که در فلان در مرزبوتو است او وقتی هنوز وجود نداشت و در واقع کم کم صورت گرفته. در بین مردم کسایی بود که با گروه SS یک سری همکاری‌های داشتن و مردم یه ترسی داشتن که اگر برگردم شاید مثلا این مردم محل با همکاری گروه SS بخواد دوباره اینا رو قربانی.
میگه علت اصلی و فلسفه جنگ جرمن ها در اینجا این نبوده که مثلا فقط بیای صرف اونمو پارتیزان ها را از بین ببره. به عنوان مثال میگه اگر شما یک جنگجو رو مد نظر بگیرید که او در حال جنگ از امو منطقه و سرزمینش است، اگر از او خانه و آشیانه و برادر و خواهر و پدر و مادر از او بگیرید دیگه خدا مورالی برای از اون نمونه. بحث انتقام جویی نیست دیگه، مورالی نداره، به خاطر از اونام که بوده جنگ میکرده. مادر بزرگ آدم همراه 7 دانه بچه همزمان کشته شده. میگه که بحثی نیست که مثلا بگیم که صرف فقط مادر بزرگ نکشته شده، بلکه یک مثالی است که روی همه کم کم همینجوری تاثیر گذاشته، روی همه بلا استثناء واقع شده. اون زمان به اصطلاح فامیل ها باید کلان می بود، به خاطر که همه فامیل ها دهقان بود، دهقان هم دیدن که فامیل به خاطر کار روی زمین هم شده مجبورن فامیل های به اصطلاح زیاد باشن، تعداد فامیلشون زیاد باشه. میگن خیلی سالها بعد از سال 2007 وقت از اینکه یک محاکمه برگزار شد و در واقع با امو سربازهای SS را اونا را در محکمه کشیدن و جان لوکا و به شمول کسایی که حتی 90 سال سن داشتن، اینا همه‌شون در محکمه جمع شدن و آمدن به اصطلاح یک سری شواهد مدارک پیدا کردن و در اون محکمه رأی به حق جانب اینا داده شد، به خاطر که گفته بود که این فاجعه انسانی که رخ داده بوده حتما حق به جانب اینا بوده. و نکته دیگه ای است که به اینا یک کامیونیتی، میشه گفت یک اجتماعی رو با هم دیگه جور کردن و این اجتماع به اصطلاح حق به جانب بود و این فهمیدن که اینا حق دارن و میتونن که برای جاستیس یا عدالت مبارزه بکنن و حق خود را بگیرن. برادر خواهر من صاحب خانه و زندگی و فرزند هستن. وقتی گپ میزنه یعنی خودش ازدواج نکردن و بچه هم ندارن و علت شمعی میگه که من در واقع خود آمدم پیام رسان همین خاطرات و تاریخ میدانم، چون به اصطلاح فامیل مسئولیت داره. به خاطر فکر کرده که من نمیتونم که همزمان دو تا کار بکنم و زندگی خود وقف پیدا کردن خاطرات ولو جملات کوچک و عکسایی از همین دور بر بوده و این فکر میکنه که این جانفشانی من نیست، این سرنوشت من است که من همچین کار بکنم. امروز باشه صبح باشه کدام کس دیگه جای من میایم و من امیدوارم که این راه من ادامه بده تا این به فراموشی سپرده نشه. Aveva 5 anni, questo invece Umberto Possenti 5 anni perde il papà e questi sono, vedi, la sua casa a Grissana e questo invece è il Malfolle vicino a Marzabotto. Queste sono la storia. کشتار مونتسوله تنها یک حمله نظامی نبود، بلکه عملیاتی حساب شده و بیرحمانه بود برای نابود کردن جامعه‌ای که صرفاً به دلیل نزدیکی به محل فعالیت پارتیزان‌ها مورد هدف قرار گرفته بود. تا پایان این حملات بیش از 770 نفر از اهالی منطقه کشته شدند و بسیاری از روستاها برای همیشه ویران شدند. این کشتار نه تنها به عنوان یکی از بزرگترین جنایات جنگی در ایتالیا شناخته می شود، بلکه یادآور بیرحمی و وحشتی است که جنگ جهانی دوم به همراه داشته است. این واقعه نه تنها به دلیل شدت و بیرحمیش، بلکه به دلیل سکوتی که بر آن حاکم شد تلختر شد و سالها طول کشید تا حقیقت این فاجعه به طور کامل آشکار شود و بازماندگان توانستند که داستان این کشتار را با جهان امروز ما در میان بگذارند. اکنون 80 سال بعد این کوه‌ها همچنان داستان آن روزهای خونین را در دل خود نگه داشتند. سکوت سنگینی که بر این منطقه حاکم است به شکل عجیبی با صدای ناله‌های خاموشی که از خاک برخاسته در هم آمیخته است. این مکان برای همیشه یادبودی از قساوت جنگ و ظلمی که بر بیگناهان روا داشته شد باقی مانده است. و در نهایت ما اینجا را ترک کردیم با درک این واقعیت که داستانهای تلخی همچون مونتسوله نه تنها روایتی از گذشته اروپا بلکه انعکاسی از سرزمین ماست. امروز در هر گوشه از افغانستان صدای ناله‌های خاموشی به گوش میرسد که هنوز ناشنیده مانده‌اند.
زخم‌هایی که هنوز مداوا نشدند و بی‌عدالتی هایی که شاید هرگز یا دست کم در سالهای نزدیک پیگیری نشوند. کشتارهایی که در سکوت مدفون شدند اما در حافظه مردم زنده ماندند و اینکه شاید افغانستان تنها کشوری است که قاتلان و عاملان ظلم اغلب به قدرت میرسند و عدالت زیر چکمه‌های زور و توان آنها له می شود و تاریخ این سرزمین پر از لحظاتی است که جنایتکاران پاداش گرفتند و بازماندگان در فراموشی فرو رفتند. ما مانند مردم منتصله شاید با این امید پیش می رویم که روزی صدای خاموش قربانیان شنیده شود و عدالت هرچند دیر اما برقرار گردد.